اگه بخوام راستشو بگم دیگه سالهاست از اون روزایی که یه کاراکتر جدید واقعا ترسناک توی دنیای وحشت متولد میشد خبری نیست. یادت میاد آخرین بار که یه آیکون واقعی ترس وارد صحنه سینما شد؟ احتمالاً باید برگردیم به اواخر دهه 2010، اون موقعی که ژانر وحشت یه دوران طلایی رو تجربه میکرد. فیلم‌هایی مثل هریدیتری، ایت فالوز و البته ایت با پنیوایز معروفش. ولی خب یه نکته جالب، توی این فیلم‌ها شخصیت‌های اصلیشون یه شکل ثابت نداشتن. مثلا موجود فیلم ایت فالوز مدام تغییر شکل میداد، هیچ وقت چهره واقعیشو نمیدیدی. یا توی هریدیتری کینگ پیمن یه شیطان بود که هیچ وقت خودشو مستقیم نشون نمیداد. حتی پنیوایز هم که همه میشناسیمش یه موجود با تغییر شکله که از دهه 90 میلادی آیکون شده بود. یعنی در واقع هیچ چهره تازه‌ای نبود که به عنوان یه نماد جدید وحشت سر زبونا بیفته. ولی بعدش یه راهبه جهنمی از دل دنیای کانجورینگ اومد بیرون. والاک. سال 2016 اون بود که تونست بعد از مدت‌ها دوباره مردم رو با خودش بترسونه. یه کاراکتر با ظاهر ترسناک، خاص و موندگار. اما از اون موقع تا چند سال بعد سکوت عجیبی توی ژانر ترسناک حاکم شد. هیچ شخصیت جدیدی نبود که واقعا همه‌گیر بشه، تا اینکه رسیدیم به سال 2024 وقتی که فیلم تریفایر 3 اکران شد و با یه دلغک دیوونه همه دنیا رو شوکه کرد. فیلم تونست بیشتر از 80 میلیون دلار فروش کنه بچه‌ها، اونم بدون اینکه درجه بندی رسمی سنی داشته باشه. آره درست شنیدی، یه فیلم آن ریتد تونست رکورد بزنه و اون موقع بود که یه ستاره متولد شد. یه ستاره سیاه و خونالود با یه لبخند کشدار و یه چشم خیره. اسمش چی بود؟ آرت دلغک. حالا خیلی‌ها فکر کردن که آرت یه شبه معروف شد که یهو از دل هیچ جا اومد و دنیای ترسناکو گرفت. حتی بعضیا گفتن که این کاراکتر سفارشی تبلیغاتیه، یه چیزی مثل صنعت سازی هالیوودی. اما واقعیتش خیلی پیچیده است، چون مسیر معروف شدن آرت یه سفر طولانی و پرخون بوده، سفری که تقریباً 20 سال طول کشیده. میخوای بدونی که چطوری از یه ویدیوی بیکیفیت یوتیوبی رسید به یه آیکون جهانی ترس؟ آماده باش، چون قراره بریم سراغ اولین قدم‌های دلغکی که از اعماق تاریکی اومد بیرون. همه چی از یه فیلم کوتاه به اسم The Ninth Circle شروع شد. یه پروژه کوچیک از یه کارگردان مستقل به اسم دیمین لئونه. اون موقع هنوز کسی نمیدونست که این دلغک قراره تبدیل به یه افسانه مدرن بشه. آرت اونجا فقط یه کاراکتر فرعی بود، یه دلغک ساکت با یه چهره سفید و لبخند مرموز، ولی با همون چند دقیقه حضورش یه حس عجیبی توی ذهن بیننده میذاشت. یه چیزی شبیه ترس خالص بدون هیچ دیالوگی، فقط با یه نگاه. همین حضور کوتاهش باعث شد که دمین تصمیم بگیره که یه فیلم کامل دربارش بسازه، فیلمی به اسم تریفایر، اونم با بودجه خیلی پایین و یه تیم خیلی کوچیک. ولی چیزی که این فیلمو خاص میکرد خود آرت بود بچه‌ها، چون دمین میخواست که دلغکی خلق کنه که بدون هیچ حرفی فقط با حالت چهره و رفتار ترس خودشو منتقل کنه و دقیقاً همینطوری هم شد. وقتی فیلم کوتاه تریفایر منتشر شد بین طرفدارای ژانر ترسناک سر و صدای زیادی به پا کرد. همه میگفتن که این دلغکه یه چیز خیلی خاصه، انگار یه ترکیب از سکوت جیسون و دیوونگی جوکر بود، یه قاتل که از شکنجه دیگران لذت زیادی میبرد. ولی خب یه جورایی هم باحال بود دیگه، یعنی یه جذابیت بیمارگونه داشت که نمیتونستی ازش چشم برداری. اما اون موقع هنوز کسی آرت رو جدی نمیگرفت، یه کاراکتر از یه فیلم کوتاه بینامونشون، تا اینکه سال 2016 کارگردانش تصمیم گرفت که فیلم بلند تریفایر رو بسازه و این بار با یه بازیگر جدید، ستاره‌ای به اسم دیوید هاوارد سورنتون. وای خدای من، اون مرد انگار رسما واسه این نقش ساخته شده بود. حالت بدنش، لبخنداش، اون طرز راه رفتن عروسکیش، همه چیش واقعا ترسناک بود و فیلم هم هیچ ترمزی نداشت، پر از صحنه‌های شوکه کننده خون و وحشت. و اینجا دقیقاً جاییه که آرت از یه کاراکتر یوتیوبی ساده تبدیل میشه به یه نماد واقعی وحشت. مردم شروع میکنن دربارش حرف زدن، سکانساشو توی شبکه‌های اجتماعی پخش میکنن و کم کم دلغک سفید و سیاه با اون چشمای سیاه لعنتیش تبدیل میشه به یکی از ترسناکترین چهره‌های سینمای مدرن. ولی اون فقط یه قاتل نیست، آرت یه آینه تاریک از خودمونه.
از لذت دیدن خشونت تا دیدن خندیدن وسط ترس. و شاید برای همینی که اینقدر تاثیرگذار شده، چون فقط یه هیولا نبود، یه حس بود، یه نماد از جنونی که توی وجود همه ما هست. خب تا اینجا فهمیدیم که آرت از کجا شروع کرد و چطوری اولین قدماشو برداشت، اما مسیر معروف شدنش تازه شروع شده. توی بخش بعدی میریم سراغ تریفایر 2 و تیری، اونجایی که این دلغک رسما انفجار به پا کرد و وارد لیست کابوسای تاریخ سینما شد. پس اگه تا اینجای ویدیو همراه هم بودی، حتما لایک کن تا بخش دومش رو از دست ندی، چون اونجا تازه قراره ببینی که چطوری آرت از یه فیلم زیرزمینی به یه پدیده جهانی تبدیل شد. بچه‌ها خب حالا که فهمیدیم آرت از کجا اومده، بذار بریم سراغ اون جایی که این دلغک دیوونه بالاخره دنیای سینما رو تسخیر کرد. بعد موفقیت اون فیلم کوتاهش، دمین لئونه دیگه مطمئن شده بود که یه چیز خاص دستشه، یه چیزی که میتونه تبدیل بشه به نسل جدید وحشت. پس تصمیم گرفت که یه فیلم کامل و پرجزئیات‌تر بسازه به نام تریفایر، فیلمی که توی سال 2016 اکران شد و از همون ابتدا حسابی مخاطبا رو به دو دسته تقسیم کرد. بعضیا میگفتن که این یکی از منزجر کننده ترین فیلم‌های ترسناکیه که دیدیم. بعضیا هم میگفتن که بالاخره یه فیلم اسلشر واقعی دیدیم مثل اون قدیما. ولی هر کسی یه چیزی میگفت، یه چیز بین همشون مشترک بود. هیچ کسی نمیتونست که آرت دلغک رو فراموش کنه. اون صحنه‌های طولانی سکوت، اون حالت چهره بی احساسش و اون لذت دیوونه‌وار از شکنجه قربانیاش. یه حس جدیدی توی ژانر ترسناک بود. آرت نه دنبال انگیزه است، نه انتقام، نه حتی یه هدف خاصی داره. اون فقط دنبال کشتنه، چون براش مثل یه نمایش طنزه. و این ترکیب از شوخ طبعی و خشونت بود که ترس رو واقعی تر کرد. اما راستشو بخوای تریفایر 1 با وجود تمام سر و صداهاش هنوز یه فیلم زیرزمینی محسوب میشد. اونقدر معروف نبود تا اینکه دمین تصمیم گرفت که ادامه‌شو بسازه و همون دقیقاً شد نقطه انفجار. تریفایر 2 سال 2020 اومد، یه فیلم مستقل با بودجه کم ولی با بلندپروازی خیلی زیاد. دمین گفته بود که میخوام یه فیلم ترسناک بسازم که مخاطب وسط سینما حالش بد بشه و خب بالاخره موفق هم شد. توی همون هفته‌های اول اکران خبر اومد که تماشاگرها وسط فیلم از شدت وحشت سالن سینما رو ترک کردن. بعضی‌ها قش کرده بودن، بعضی‌ها بالا آورده بودن. یعنی فیلم از اون دست آثاری بود که واقعا توی بدنت واکنش ایجاد میکرد و توی دنیای ترسناک امروز این یعنی برد بزرگ. اما چیزی که تریفایر 2 رو خواست‌تر کرد نه فقط خشونت یا صحنه‌های شوک‌آورش، بلکه جهشی بود که آرت به عنوان یه نماد فرهنگی برداشت. کاراکتر آرت تبدیل شد به یه نماد اینترنتی، به یه کابوس واقعی. و نکته جالبش این بود که با وجود اینکه فیلم مستقل بود و تبلیغ خاصی نداشت، فروشش از خیلی بلاکباسترهای هالیوودی بیشتر شد. اونم فقط به خاطر اینکه بین مردم دهن به دهن شد. اما دمین اینجا متوقف نشد. اون داشت به یه هدف بزرگتری فکر میکرد و نتیجهش شد تریفایر تیری، فیلمی که توی سال 2024 اکران شد و همه رکوردها رو شکست. بیش از 80 میلیون دلار فروش جهانی، اونم بدون هیچ درجه بندی رسمی از MPAA. یه موفقیت تاریخی برای یه فیلم آن ریتد. و اینجا بود که آرت دیگه رسما وارد تاریخ سینما شد. از یه فیلم کوتاه زیرزمینی توی یوتیوب رسید به صندلی کنار فردی، جیسون، مایکل مایرز و پنیوایز. حالا دیگه هر جا اسم قاتلای سینما می اومد، آرت دلغک هم اون وسط می درخشید با اون لبخند بیروح و لباس سیاه و سفیدش. اما یه چیزی هست که باعث شد مردم بیشتر از خودش شیفته پشت صحنه‌اش بشن. یه محصول سیستم هالیوود نبود، نه اسپانسر داشت، نه استدیوی بزرگ پشتیبانش بود. همه چی با عشق واقعی یه تیم کوچیک ساخته شده بود. دمین خودش نویسنده، کارگردان و حتی سازنده افکت‌های گیریم بود. باورتون میشه بچه‌ها که کارگردان خودش گیریم کنه؟ من که باورم نمیشه. یعنی عملاً سری فیلم‌های تریفایر یه فیلم DIY یا همون خودت بساز بود که به یه پدیده جهانی تبدیل شد. و اینجاست که داستان آرت از یه فیلم ترسناک ساده فراتر میره.
چون که تبدیل میشه به یه الهام برای فیلمسازای مستقل، یه نشونه که نشون میده اگه واقعا به چیزی باور داری میتونی با کمترین امکانات دنیا رو بلرزونی. و آرت دقیقاً همینه، ترکیبی از ترس و تلاش. حالا تصور کن که یه کاراکتر حتی یه جمله هم حرف نمیزنه، با سکوتش بیشتر از 1000 تا دیالوگ اثر میذاره. اون خنده بی صداش از هر جیغی ترسناکتره و همین سکوت لعنتیشه که باعث شد به یه برند خاص از وحشت تبدیل بشه. وقتی که داره نگاهت میکنه انگار داره از درونت میخنده، نه این که چون ازت متنفره، نه چون از ترسیدن تو لذت میبره. تا اینجا دیدی که آرت چطوری از یه دلغک یوتیوبی به یه ستاره 80 میلیون دلاری تبدیل شد. ولی هنوز یه سوال بزرگی باقی مونده. چرا مردم با وجود این همه خشونت هنوز هم عاشقشن؟ چی باعث شده که آرت اینقدر توی فرهنگ عامه نفوذ کنه؟ تو بخش سوم دقیقاً میریم سراغ همین موضوع. راز موفقیت روانی آرت، تأثیرش روی مخاطب و اینکه چرا مردم از چیزی که باید متنفر باشن لذت میبرن. پس قبل از اینکه بریم سراغ بخش بعدی یه لایک بزن، توی کامنت ها هم بنویس که به نظرت آرت از پنیوایز ترسناکتره یا نه، و حتما سابسکرایب کن چون قسمت سوم این ویدیو تازه قراره که وارد ذهن تاریک این دلغک بشه. حالا دیگه همه میدونستن که آرت فقط که دلغک قاتل نیست، اون تبدیل شده بود به یه پدیده فرهنگی. ولی سوال اصلی اینه چرا مردم با وجود اون همه خشونت و صحنه‌های تهوع‌آور بازم شیفته این دلغک دیوونن؟ بذار یه چیزی رو رک بگم، ما آدما همیشه یه وسوسه عجیبی نسبت به چیزای تاریک داریم. همون بچگی وقتی توی قصه ها از هیولاها میگفتن یه گوشه از ذهنمون میخواست که بیشتر بدونه، میخواست ببینه که اون تاریکی دقیقاً چیه. و آرت دلغک دقیقاً با همین حس بازی میکنه. اون مرز بین ترس و لذت رو کاملا نابود کرده. یه لحظه ازش میترسی، یه لحظه خندت میگیره. اون موقع که با یه نگاه خیره یا یه لبخند طولانی قربونیاشو اذیت میکنه، یه حس سردی از ترس میاد توی بدن بیننده، ولی در عین حال نمیتونی که نگاهتو برداری، چون که آرت فقط یه هیولا نیست، یه بازیگره که داره خود ترس رو اجرا میکنه. و اینجاست که میرسیم به یه نکته جالب. آرت حرف نمیزنه چون نیازی نداره که حرف بزنه. اون سکوتش 1000 تا معنی داره بچه‌ها. یه جور احترام به نسل کلاسیک قاتلا مثل مایکل مایرز یا جیسونه، ولی با یه پیچ و تاب خیلی مدرن، چون اون برخلاف اونا از ترسیدن بقیه لذت میبره و باهاش بازی میکنه. یه جور پرفورمر نمایشگر واقعی خشونت. یه چیز دیگه هم هست بچه‌ها که باعث شد آرت اینقدر خاص بشه، سبک گیریم و طراحی بصریش. اون صورت سفید و سیاه، اون دندونای زرد و اون لباس ساده دلغکی که انگار از یک کابوس دهه 30 بیرون اومده. دمیان لئونه از اول قصد داشت که یک کاراکتر بسازه که همزمان کلاسیک و تازه باشه، نه یه دلغک رنگارنگ مثل پنیوایز، بلکه یه دلغک بدون روح، سرد و خیلی بی‌رحم. حتی بازیگرش دیوید هاوارد برای اینکه بهترین حس بازیگری خودشو منتقل کنه از تئاتر مایم الهام گرفت. اون حرکات دست، راه رفتن نرم و بدون صدا و حتی اون خنده های اغراق شده، همش از تکنیک‌های بازی فیزیکی الهام گرفته شده بود. نتیجهش چی شد؟ یه قاتل که بدون حتی یک کلمه حرف بیشتر از هر دیالوگی توی ذهنت میمونه. حالا جالبه که بدونی که آرت فقط توی فیلم خودش محدود نموند. خیلی سریع تبدیل شد به یه ترند اینترنتی. طرفدارا شروع کردن میم ساختن، فن آرت کشیدن و حتی لباسشو برای هالووین میپوشیدن. یه جای آرت تبدیل شد به بخشی از فرهنگ ترس مدرن. یعنی هم ترسناک بود، هم خنده‌دار بود و هم نمادین. یه جور جوکر خونالود برای نسل جدید. و هرچی مردم بیشتر ازش میترسیدن، بیشتر جذبش میشدن، چون اون حس بغض و هیجان همون چیزیه که باعث میشه یه قاتل خیالی به یه آیکون واقعی وحشت تبدیل بشه. یه نکته دیگه هم هست که کمتر کسی بهش دقت کرده. آرت یه قاتل بی‌منطقه. برخلاف بقیه قاتلا هیچ دلیلی واسه کارش نداره. نه انتقامه، نه گذشته
گذشته تاریکه و نه یه توجیه روانی. فقط میکشه چون از این کار خیلی خوشش میاد و دقیقاً همین مسئله ترسناکترین قسمت ماجراه، چون آرت یه آینه است، یه بازتاب از بخش تاریک درون خودمون. اون نشون میده که توی هر آدمی یه ذره دیوونگی و خشونت هست، اما وقتی بهش نگاه میکنیم هم ازش متنفر میشیم هم یه جورایی درکش میکنیم. همین تضاد جذابه که باعث شد این دلقک اونقدر بمونه توی ذهن مخاطب. توی این نقطه آرت دیگه فقط یه کاراکتر سینمایی نیست، بلکه یه پدیده اجتماعیه. از یه طرف باعث وحشت شده، از طرف دیگه باعث الهام. یه نسل جدید از کارگردانا، نویسندا و هنرمندا دارن ازش ایده میگیرن، چون ثابت کرد که هنوزم میشه بدون استدیوهای بزرگ یه شخصیت ساخت که دنیا رو بلرزونه. تریفایر 2 و تیری فقط فیلم نبودن، یه اعلام حضور بودن، یه فریاد از دل سینمای مستقل که میگفت ما هنوزم میخوایم یه چیزی رو خلق کنیم که توی رویاها کابوس بشه. خب حالا که فهمیدیم آرت چطوری وارد ذهن و فرهنگ مردم شده، فقط یه سوال باقی مونده: آیندهش چیه؟ به نظرتون میتونه که در حد فردی و جیسون بمونه یا یه روزی مردم ازش خسته میشن؟ توی بخش 4 یا پایانی میریم سراغ تحلیل آینده آرت، نظریه‌های پشت کاراکترش و یه نگاه عمیق‌تر به این که چرا ترسیدن از دلقک‌ها هنوزم که هنوزه ادامه داره. پس حتما لایک کن، کامنت بذار که تو از چی بیشتر میترسی و سابسکرایب کن، چون قسمت آخرش یه پایان فوق‌العاده داره. بریم سراغ بخش 4 و نهایی از این ویدیو. اینجا قرار پرونده رو ببندیم. خب تا اینجای داستان فهمیدیم که آرت چجوری از دل یه فیلم کوتاه مستقل تبدیل شد به یکی از نمادهای جدید وحشت. ولی سوال اصلی هنوز سر جاشه: آینده آرت دلقک چیه؟ بعضیا میگن که اون فقط یه موج زودگذره، یه پدیده اینترنتی که چند سال دیگه کاملا فراموش میشه. اما اگه دقیق‌تر نگاه کنیم میبینیم که آرت یه چیزی داره که خیلی از قاتلای معروف نداشتن: انعطاف و خلاقیت بیش از حد. دمیان لئونه، کارگردان سری فیلم‌های تریفایر، خودش گفته بود که هنوز فقط یه بخش کوچیک از ذهن آرت رو نشون داده. میخواست کم کم اون دنیا رو باز کنه، یه دنیای سیاه، خشن و پر از رازهایی که حتی خود آرت هم شاید ازش خبر نداشته باشه. یه نظریه بین طرفدارا هست که میگه آرت اصلاً یه انسان معمولی نیست، بلکه یه موجود فراتبیعیه که از دل یه نیروی تاریک‌تر بیرون اومده. توی تریفایر 2 اون سکانس آخر که دیدیم شخصیت زنده میمونه در حالی که نباید زنده میمون، خیلی‌ها گفتن که این نشونه اینه که آرت یه جور ارتباط شیطانی داره. یه عده میگن که اون فقط یه نماد از خشونت مدرنه، یه نماد از این دنیای سردی که توش زندگی میکنیم، یه دنیایی که پر از آدمای بی‌احساسه که از دیدن رنج بقیه فقط سرگرم میشن و آرت در واقع آینه ماه، یه انعکاس از چیزی که خودمون نمیخوایم ببینیم. اگه دقت کنی آرت نه دنبال انتقامه، نه پول و نه شهرت. اون فقط میکشه و میکشه چون خیلی خوشش میاد، چون لذت میبره از ترسیدن بقیه، از نابودی اون حس امنیتی که ما توی ذهنمون ساختیم. و همینجا یه نقطه طلاییه که آرت رو از بقیه جدا میکنه، چون توی فیلم‌های ترسناک مدرن خیلی از قاتلا رو با توضیح و منطق نرم کردن، میخوان بیننده درکشون کنه، ولی آرت اصلاً قرار نیست که قابل درک باشه. اون یه موجود خالص از ترس و دیوونگیه و شاید دقیقاً به خاطر همینه که ما نمیتونیم ازش چشم برداریم. تریفایر تیری ساخته شد خیلی بزرگتر، تاریکتر و روانیتر از سریای قبلش بود. کارگردان میگه که همه مخاطبا تو این قسمت یک کریسمس جهنمی رو دیدن. یعنی آرت اولش وارد یه فصل شاد میشه و بعدش اون رو تبدیل به یه کابوس کامل میکنه. تصورشو بکن که چراغای رنگی، درخت کریسمس، برف در حال باریدن و یه دلغک خونی وسطش با لبخندی که هیچ وقت محو نمیشه. فقط همون صحنه کافیه که بفهمید چرا آرت دیگه فقط یه کاراکتر ساده نیست، یه نماد
از ترس مدرن شده. اما شاید راز اصلی محبوبیت آرت اینه که اون ما رو مجبور میکنه که به خودمون نگاه کنیم، به اون بخشی از وجودمون که همیشه سرکوبش کردیم، اون بخشی که دوست داره قدرت داشته باشه، دوست داره کنترل رو از بقیه بگیره و حتی شاید یه ذره از جنون رو هم تجربه کنه. آرت اون تاریکی درون ماست که شکل واقعی به خودش گرفته. و حالا که داریم به آخر ویدیو میرسیم، یه سوال کوچولو ازت دارم. اگه یه روزی آرت جلوی در خونت ظاهر بشه، چیکار میکنی؟ فرار میکنی یا اینکه وای میسی و خیره میشی توی اون چشمای سیاه و بیروحش؟ خب رفقا، اگه تا اینجا با من بودین دمتون گرم. میدونم که این ویدیو خیلی طولانی بود، ولی باور کن که داستان آرت دلقک ارزششو داشت. اگه از این سبک بررسی‌های ترسناک خوشت میاد و دلت میخواد که بیشتر درباره قاتلای روانی، هیولا و رازهای پشتشون بدونی، حتما دکمه لایک رو بزن و توی کامنت ها هم بنویس که از کدوم کاراکتر بیشتر از همه میترسی، پنی وایس یا جیسون یا همین آرت دلقک دیوونه. یادت نره که سابسکرایب کنی، چون ویدیوهای بعدی میریم سراغ قاتلایی که حتی روانشناسا هم جرأت نگاه کردن بهشون رو ندارن. من سهیلم و اینجا کانال سهیل فیلمره و تو این کانال قراره با عمیق‌ترین ترس‌های زندگیت روبرو بشی. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.